اگه میخوای بدونی بعضیا برای خوشگذرونی خودشون چه حیواناتی رو تو خونه نگهداری میکنن، دیدن این ویدیو رو از دست نده. و اگه میخوای بدونی گرونترین این حیوونا کدومه، تا آخر این ویدیو با من همراه باش. شماره 5، هیاسینت ماکائو یا ماکائو سنبولی. بزرگترین توتی پرنده در دنیا هیاسینت ماکائو. این گونه از پرنده زیبای آبی رنگ در معرض خطر نابودیه. بومی شرق و مرکز آمریکای جنوبی که طول بالهای این پرنده تا 1 متر هم میرسه و فاصله دو بالش از هم تا 120 سانت میرسه. این پرنده ها بسیار قویان و از بزرگترین گونه توتی ها به لحاظ وزن در هنگام پروازن. بنابراین اگه کسی بخواد اونها رو نگهداری کنه، قفس خیلی خاصی لازم داره که اون پرنده نتونه اون رو بشکنه. این پرنده تمایل زیادی به گاز گرفتن داره و مخصوصاً در اوایل دوره آموزشش بسیار پیش میاد که به انگشتای صاحبش آسیب جدی بزنه. این پرنده بیشتر از 60 سال عمر میکنه و میتونه حرف زدن رو یاد بگیره. قیمت اون $11,000. شماره 4، پالم کاکاتو یا توتی کاکلی نخلی. یکی از پرنده های گرون این فهرست پالم کاکاتوه که $16,000 قیمت داره. توجه زیاده به این پرنده به خاطر ظاهر عجیب و جالب اونه. رژیم غذایی بسیار سختی داره که آجیل برزیلی، میوه کاج، سیب زمینی شیرین، بروکلی و کلمپیچ بخشی از غذای این پرنده است. تکثیر اون هم بسیار مشکله. ماده این پرنده هر 2 سال یک تخم میذاره که در اسارت این مقدار کمترم میشه. بنابراین این پرنده ها در اسارت به ندرت پدر بزرگ و مادر بزرگ میشن و نگهداری از اونها مساوی با کشتنشونه. شماره 3، گربه ساوانا. این گربه هایی با نژاد متوسط و بومی صحرای آفریقا. بسیار باهوشن، اما بزرگترین مشکل اینه که ترکیب نژادی برای تولد اونها بسیار سخته و بارها شکست میخوره تا گربه‌ای با این ویژگی‌های نژادی متولد بشه. این نژاد گرانترین گربه موجود در دنیاست و $22,000 قیمت داره. شماره 2، شامپانزه. متاسفانه داشتن یک شامپانزه به عنوان حیوان خانگی ممکنه در درجه اول بامزه به نظر برسه. اونها باهوشن و بسیار شبیه آدم‌ها رفتار میکنن و همینطور که در فیلم‌ها دیدید میتونن یه رفیق وفادار برای انسان باشن. اما اشتباه نکنید، اونا بسیار تهاجمی و خطرناکن و در کنار این تنها در صورتی میتونن به بقای خودشون ادامه بدن که در یه خانواده بزرگ با بقیه شامپانزه ها زندگی کنن، نه در خونه انسان و تنها. خیلی از صاحبای شامپانزه ها مجبور میشن دندونهای اونا رو بکشن تا گاز نگیرن یا انگشت شستشون رو قطع کنن که از جایی بالا نرن، که این عملاً شکنجه کردن حیواناست که بسیار وحشیانه است و نشون میده انسان برای خوشگذرونی خودش حاضر تا چه مرحله این نزول پیدا کنه. خرید یک شامپانزه بین 60 تا $65,000 قیمت داره. شامپانزه ممکنه حیوان جالبی باشه، اما قطعاً حیوان خونگی نیست. اگه تا اینجا از دیدن این ویدیو راضی بودی، لایک کن و بدون که همراهیت با کانال من باعث دلگرمی منه برای ساختن محتواهای بهتر و عالی تر. پس سابسکرایب کن تا بریم برای معرفی شماره 1 این مجموعه. البته قبل از اون میخوام بدونی حیوانای دیگه‌ای هم هستن که به عنوان حیوان خانگی غیر مجاز مورد توجه انسان‌هان. مثلا شتر که البته بیشتر از 5,000 سال در کنار انسان‌ها به صورت حیوان اهلی زندگی میکنه، ولی جدیداً مد شده که مثلا توی آمریکا به عنوان حیوان خونگی ازش توی خونه نگهداری میکنن که البته مجوزهای خاص نگهداری میخواد و باید حداقل 2 جریب زمین داشته باشی تا شتر درش آزاد باشه و این غیر از هزینه‌های بهداشت و غذا و دامپزشکی خاصه و البته هزینه حمل و نقلش که بسیار زیاده و برای نگهداری از اون باید متحمل بشید.
میمون کاپوچین هم از جمله حیواناییه که متاسفانه در هالیوود زیاد به کار گرفته میشه، مثل سریال فرندز یا فیلم جان کری کارگاه پت. درسته که این میمون ها میتونن برای کمک به معلول ها استفاده بشن، اما باید مدت زمان زیادی در قفس نگهداری بشن تا دردسر درست نکنن. این میمون در اسارت میتونه تا 50 سال عمر کنه و این یعنی نگهداری از بچه‌ای که 50 سال بچه میمونه. گربه بنگال هم یکی از گونه‌های نادره که البته با توجه به ترکیب نژادی خودش رفتاری کاملا شبیه گربه خونگی داره و فقط تفاوت ظاهری اون باعث شده که شبیه پلنگ باشه. درسته حیوان گرونیه، اما میتونیم بگیم نگهداری از اون در خونه مشکلی نداره. بقیه حیونا نگهداریشون هم به خودشون ضربه میزنه هم به طبیعت. مار پیتون خطدار کره‌ای که یک نوار زرد با حاشیه سیاه و سفید روی پشتش داره، اون رو از مارهای دیگه متمایز میکنه. این مار تا 30 سال عمر میکنه و تا 1.5 متر هم بزرگ میشه. اگه به سیم آخر زدی میتونی ازش توی خونه نگهداری کنی. حیوان بعدی ماکاک برفیه که از گونه‌های در حال انقراض میمون هاست که به خاطر صورت سرخ رنگش که بدون مو هم هست شناخته شده است. رام کردن اون غیر ممکنه و تا 30 سال عمر میکنه. نگهداری از اون شبیه به اینه که یک کودک سرکش رو به مدت 30 سال توی خونه نگهداری کنی. نمیتونم افرادی که این حیونا رو نگهداری میکنن درک کنم. طبیعتا انسان به دنبال آرامشه. به نظرتون چرا بعضی از افراد حاضرن همه عمر خودشون رو در عذاب سپری کنن؟ توی کامنت ها جواب این سوال منو بده. خب، شماره 1 این مجموعه، توله شیر سفید. بر اساس یک جهش ژنتیکی مغلوب، طبیعت شیر سفید رو به ما هدیه داده. برای اینکه بتونید چنین حیوانی رو توی خونه بیارید و مثل یه بچه گربه بزرگش کنید، باید $140,000 هزینه کنید و البته تضمینی نیست که با این قیمت بتونید این شیر رو خریداری کنید. بیشتر این حیوونا در باغ وحش به دنیا میان و شانس خریدن این شیر تقریبا صفره. اما اگه پول نقد فراوون داری و وجدان هم نداری، ممکنه قاچاقچیای حیات وحش بتونن برات فراهمش کنن. لازمه بدونید جدا از مبلغ خریدش، هزینه نگهداری اونه که سرسام آوره. این حیوان هر 2 روز 17 تا 18 کیلوگرم گوشت میخوره و گوشتی که این حیوان میخوره نباید تکراری باشه. تازه این مبلغ جدا از هزینه درمان افسردگیشه که از محیط اصلی زندگیش دور شده، که متاسفانه این موضوع برای علاقه‌مندان به نگهداری این حیوان اصلاً مطرح نیست. ممنونم که با این ویدیو همراه بودید.